سلام، خیلی مخلصی. از همینجا یه درود جانانه تقدیم همه هموطنای حاضر در تظاهرات نیویورک میکنم. واقعا که کولا کردی، یعنی با یه پس کردنی جانانه شیخ پری رو دیپورت کردی. دم همگی گرم. یک قاتله، حال نظام باطله. آقا بالاخره کوه نیویورک موش زاید و شیخ پری سفر زهرآلودش رو نیمه کاره ول کرد و برگشت به تهران. رئیس جمهور با نیمه تمام گذاشتن سفر نیویورک امشب عازم تهران می شود. شیخ پری دنبال این بود که دل آمریکا رو به دست بیاره و به اون نگار سرمست بگه که بعد از زهرخوری ورق چرخیده و اوضاع فرق کرده. یه چیزی تو این مایه ها. آقای روحانی نه به دنبال صدور انقلاب است و نه اثبات یا انکار هولوکاست را رسالت تاریخی ایران اسلامی میپندارد. او میخواهد خیلی ساده به غربی ها و به دنیا این پیام را برساند که ما نه سودای ساختن دنیای جدیدی را داریم و نه حتی برنامه‌ای برای منطقه خودمان. نه با کسی سر جنگ داریم و نه اصرار داریم که خلاف جهت آب شنا کنیم. با وجود این که شیخ پری میخواست خودشو تو جریان آب ول کنه و همچی با کله بره تو آغوش قد، اما نوچه های علیگدا انقدر ریششو کشیدن و سیخ و سنبه بهش زدن که النهای بساطش چپ شد و شریعت نداری هم حوادث مکه رو چماق کرد تو امامش و بهش گفت کامبک بابا کامبک. حسین شریعت مداری با انتقاد ادامه سفر رئیس جمهور به نیویورک پس از ضایعه شهادت صدها تن از حجاج ایرانی در منا گفت ادامه سفر ایشان علاوه بر آنکه در عرف دیپلماتیک اقدامی غیرقابل توجیه تلقی می شود، اهانت به مردم و بی‌اعتنایی به جانباختگان و خانواده های آنان نیز هست. البته شیخ پری اگه میخواست به خاطر قضیه مکه برگرده باید همون روز اول گورشو گم میکرد. داستان خیلی بیخترتر از این حرف هست. هرچی شیخ پری صابون به دلش مالیده بود و واسه این سفر کذایی نقشه کشیده بود همش باد هوا شد. همه بزبیاری ها یه طرف، توپوزی وزیر خارجه عربستان به شیخ پری هم یه طرف. شنیدن خبر نپذیرفتن درخواست جواد ظریف برای ملاقات با عادل الجبیر مانند نمکی است که بر زخم پاشیده شود. آنها نه تنها درخواست وزیر امور خارجه ایران برای ملاقات و گفتگو درباره حادثه را نپذیرفتند، بلکه بلافاصله این عدم پذیرش درخواست ملاقات را رسانه‌ای کردند. این توپوزی عربی با آخوندا رو داشته باشید تا سیلی بعدی رو هم بگم. دبیر کل ملل متحد که مثلا میزبان شیخ پری بود همزمان با این سفر یک گزارش داد و هنگوش گذاشت رو وضعیت حقوق بشر تو زمان رئیس جمهوری همین شیخ پری. افخم و دولو هم که بعد از شنیدن این خبر پاک خودشو باخته بود اومد پشت تریبون و یه چنین جوابی داد. سخنگوی دستگاه دیپلماسی گزارش دبیرکل درباره اوضاع حقوق بشر در ایران رو هم فاقد وجاهت قانونی دونست و گفت ایران همواره اعلام کرده قطعنامه‌ای که بر اساس اون این گزارش تهیه شده برای اهداف سیاسی بعضی کشورهای خاص صادر شده و وجاهت قانونی نداره. ورق‌پاره‌های کوسم که فکر میکردن الان تو نیویورک شیخ پری رو حلوا میکنن و واسه یه جرعه زهری که به عظما خورونده براش سر و دست میشکنن، از این خبرها ترش کردن و افتادن به عمامه کوبی و جلز و بلز. گزارش دبیرکل سازمان ملل به 70مین اجلاس مجمع عمومی درباره وضعیت حقوق بشر در ایران حاوی مطالب و محورهایی است که از همین دیدگاه دارای اشکالات محتوایی است. برای مثال مجاهدین جزو منابع مورد استناد در گزارش تنظیمی قرار گرفتند. بله، جان کلامی که از سفر کذایی نیویورک تا اینجا که کشکم نصیب شیخ پری نشده. همین دیگه وقتی شکاف عمیقه و زهرم داره تو خون ولایت میچرخه همین میشه. رئیس جمهور اعتدالی ارتعالی میشه و سفر زهرمالی هم ماسمالی میشه.
خدا نگهدار